دنبال چی میگردی تو زندگی؟ چای بخوریم با هم عشق کنیم. به زیتا که حسن امیری خوش اومدی. حسن تدوینگره، تولید کننده محتواست، ایده پردازه، یوتیوبره. بیشتر الان اینفلوئنسر داریم تا بیننده. امروز با کوزی کورنر اومده تا با هم در مورد فعالیت هایی که داره انجام میده گپ بزنیم. اصلا یه آدمیه که اینجوری که مثلا یه ماه میتونه توی پروژه باشه بره پروژه بعدی. ببینیم حالا که بیش از 1.5 میلیون مخاطب جذب کرده چه احساساتی رو داره تجربه میکنه و هر که سلام کنی این مودشو میگیری. چه چیزهایی رو به دست آورده، چه چیزهایی رو از دست داده. نمیشه گفت چی یاد داده، میدونی؟ بیشتر گرفته. نگاهش به محتوا چیه؟ مثل غذا نظریه. چه خط قرمزهایی رو برای خودش تعریف کرده؟ اینجوری که یه راست ازدواج. توی تعریف خط قرمزهاش چه پارامترها و المانهایی تأثیر داشتن؟ هم چارچوبه حفظ هم احترامه. از کجا داره الهام میگیره؟ آفرین من کنم شیطون. و مهمتر از همه در آینده به چه سمت و سوی خواهد رفت؟ کاروبارو بیخیال میخوام یه ذره از خودم باشه. اگر فکر میکنید این موضوعات میتونه برای شما جذاب و جالب باشه، با من و حسن امیری علماتون پر نشو. همراه باشید. اصلا قبل اینکه صحبت کنم میگم ریلز بساز، یعنی طرف میگه اصلا جو من میخوام میگم ریلز بساز. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، یادآور میشم ما به کمک شما برای بیشتر دیده و شنیده شدن احتیاج داریم. ما رو به دوستانتون، به عزیزانتون معرفی کنید، پیشنهاد بدید. لازمم نیست که بیاید تعریف ما رو از کوزی کورنر بهشون ارائه بدید. هر چیزی که فکر میکنید براتون داشته همون رو بهشون اعلام کنید. بریم ببینیم با حسن در مورد چه موضوعاتی گپ زدیم. چطوری داشتم؟ قربونت برم حسین جون. دمت گرم کوزی کورنر اومدی. مرسی از دعوت شما و بچهای تیمتون. مرسی از همگیتون. قربونه. اول از همه که من تو رو با تدوینای جذاب جالبت شناختم و با آشنا شدم. ممنون. بعد محتوای فان و باحالت، همه اینا جمع شد تا برنامه‌ای که پارسال تولید کردید و امسال منتشر کردید. بله تا چه آخره. بله تا چه آخر. آره یه برنامه بسیار سنگین. خیلی آره خیلی مفصل. برای اینکه شنونده ها و بیننده ها بدونن داریم در مورد چی صحبت میکنیم، تا چه آخر برنامه‌ای هست که حسن و تیمش میرن تو خیابون با آدم‌های عادی مذاکره میکنن و یک آدم سمبالا 60-70 ساله میپذیره که بیاد توسط این تیم تبدیل به یه رپر بشه. یک رپری که قراره رپ کنه و موزیک ویدیو اجرا کنه. دقیقاً بله. و خروجی نهایی توی هر قسمت این برنامه میبینید که چه چیزی شده. آره با راننده تاکسی من تو ذهنم ها. آره راننده تاکسی بود، یه دونه سمت مبل ساز بود. آره یه دونه مبل ساز داشتیم که از این تأسیسات تیتوریا بودن و حالا سمت یکی از دوستانمون کار میکردن، خیلی بامزه بودن. یه دونه سمت سد اسمال بود، یه آقای بود هی دوستش باش ولی استایل نمیخورد. اما حسین خیلی آدم خوش انرژی پایی، اصلا خسته نمیشدیم من. و یه عزیز دیگه‌مون هم بود که سمت ترجش پیداشون کرده بودیم که آبدارچی بودن. ایشون هم حسین شوشو میگفت، حالا نمیدونم شوشو چی میشد، ما ژاپنی صحبت می‌کردیم ولی نمی‌فهمیدیم. خسته میشد به زبان ژاپنی با ما فوش میداد یا نه واقعا ژاپنیش بود. و هر کدوم محترم و هر کدوم واقعا خیلی جذابم. یکی دو تا عزیز دیگه هم پیدا کردیم، مثلا یه قسمت ضبط کردیم یا نوه‌هاشون اوکی نداده بودن، بچه‌هاشون مثلا روز بعدشو، یا دیگه سنشون بالا لرز داشتن نمیتونستن. در هر صورت یکی دو بار این وقفه بین کارمون افتاد و خستمون هم کرد خیلی. یعنی قرار بود 7-8 قسمت بشه ولی اینقدر انتخابمون انتخاب سختی بود، یعنی پیرمرد بود یه ذره. پروداکشنتون هم خیلی جدی هم اون بود هم طرف مثلا هوا گرم بود، سر بود، لرز داشت، یا مثلا ممکن بود چیزی مصرف کنن. اینا هم بود دیگه. آره قضیه یکیشو که کامل تابلو بود. که اینجوری بودیم که آبا داریم میای به ما بگو ما تهیه کنیم هرچی هست. بابا این همه آدم الان نمیشه شما بخوای بلرزی یا عصبی شی یا نتونی واسه
دیگه آخرش فهمیدیم که دیگه باید قبلش بپرسیم که هر چیزی هست یه فرم پر کنیم بدیم بهشون، آیا چیزی مصرف میکنید، آیا به چیز علاقه دارید مصرف کنید، بعد توش باشه که آخر یکیشو بگن بعد. آره چون 10 ساعت هم بود، سنگین بود واسهشون. خدا آره وکیلی. واقعا سنگینه، معلومه، مشخص. همه اینا باعث شد تا من علاقه داشته باشم با هم بشینیم گپ بزنیم که بدونم چرا اول از همه تولید محتوا، چرا حسن امیری داره تولید محتوا میکنه. چرا؟ اگه گفتی نمی‌دونم. این الان مثلا الان با قبلا خب خیلی فرق داره. خودتونم با گپایی که زدیم متوجه شدیم که هم شما توی سنفی داشتین کار میکردین که منم همون سمتی بودم، همدیگه رو شاید ندیده باشیم. الان طرف میاد به خاطر حالا پول و درآمد و اینجور داستان و معروفیت و مزه معروفیت و بیشتر الان اینفلوئنسر داریم تا بیننده. یعنی قبلا بیننده داشتیم، الان بیشتر همه اینفلوئنسرن، همه واسه خودشون. حالا اینستاگرام هم کارش همینه دیگه، یه ویوی به شما میده، اعتیاده رو بهت میده دیگه، با تو قبقبه و دیگه فقط میره محتوا تولید کنه، هیچ دنبال دیدنه و یاد گرفتن الان کمتر هستن. و ما مثلا از بچگی انیمیشن علاقه داشتم، یعنی انیمیشن دوست داشتم، انیمیشن کار کردم، کلاساش هم رفتم، یعنی 3D اینایی که بلدم بخاطر انیمیشن و موقع است که رفتم. یعنی از مدل سازی شروع کردم، بعد تکسچر و بعد ریگو انیمیت و بعد دیگه نورپردازی و همه اینا رو هی مرحله یاد گرفتم، چون میدونی 3D یه پروسه خیلی بزرگی و اینا رو یاد گرفتم. کم کم اومدم انیمیشن کار کردم. انیمیشن خیلی خسته کننده است واسه حسن یه آدمیه که اینجوریه که مثلا یه ماه میتونه توی پروژه باشه بره پروژه بعدی، یعنی کوتاه. واسه همین اومدم کم کم سمت تیزر، چون تیزر کوتاهه. مثلا انیمیشن طرف 2-3 سال یه پروژه رو بعد میبستی، خسته میشدی، چه میدونم یه کاراکتر یکی بود، همه چی یکی، حال نمیده. کم کم یه صنفمو عوض کردم و به مرور زمان دیدیم مدیا داره عوض میشه. اول مثلا واسه مثلا رایتل و همراه اول و اینا تو شرکت آفتاب که کار میکردین، واسه اونا پک شات میزدم، اپلیکیشن آب، همه اینا، مثلا موشن و اینا، مثلا چای و همه هر محصولی که تو تلویزیون تبلیغاتش رونق داشت من اونجا کار میکردم و موشنای باحالی هم میزدم، خیلی خوب. کم کم فریلنسر شدم، کم کم دیدم سوشال داره جون میگیره و نمودار کل دنیا از تیوی داره میاد روی سوشال و گوشی و اینستاگرام، یوتیوب، اینستاگرام. و نمه اومدم، باز علاقم بوده، یعنی باز واسه چیز نیومدم، واسه این که بخوام محتوا تولید کنم، واسه مثلا میگم همیشه دوستای بزرگترم که همیشه ازشون یاد میگرفتم، مثلا 10 سال از من بزرگتر بودن، اونجا کار میکردم. یه سریاشون که واقعا نابغه بودن، کارگردانای خوبی بودن، نسل زدو تشویق میکردن، همشون گرم اتفاقا چه باحال داره انجام میده، چه بامزه است، یعنی با خودش درآمد میلیاردی داشته و اینا، هنرمند بوده، هوای اون نسل دیگه رو داشت. یه سری از دوستام که کارمند حالا کمتری، یا حالا اونام دارن زحمت میکشن، تو کتشون نمیرفت، نه بابا اینا چیه با فلانیه، در صورتی که اون که حالا بزرگتر بود میگفت دمشون گرم، داره عوض میشه، هر کی عوض بشه برد کرده. منم این همیشه تو ناخودآگاه هم مونده بود که منم اگه تغییر نکنم میگم نه با اینستاگرام چیه و این کارا چیه و اینا، و همین الان هی داره اتفاق میفته. یعنی موقع که تلویزیون بود میگفتن اینستاگرام چیه، الان اینستایا میگم مثلا یوتیوب چیه یا مثلا تیک تاک چیه، هی میدونی همه هی بخوان بگم منم اون تغییر ایجاد نمیشه. واسه این باید منعطف باشه، این یه پسر 15 ساله 16 ساله همیشه هی در حال تغییر یادگیری باشه. و الان صحبتم فکر کنم شاخه به شاخه نمیدونم شد یا نشد، ولی کلیتش همین داری رونده رو میگی دیگه. آره رونده این بود و من محتوای علاقه‌ام تبلیغاتی داشتی کار میکردی، تدوینگر بودی، 3D آرتیست بودی، کم کم اومدی جلوتر. آره پشت صحنه‌های اینفلوئنسرها بودم، یعنی ایده میدادیم، ضبط می‌کردیم، ادیت می‌کردیم، یه ذره ویدیوهای بچه‌ها با کیفیت‌تر شد. دوستای عزیزم که تو این سوشال بودن، بعد دیدم خب خودم دارم ایده میدم و اینا، بذار منم بیام جلو دوربین. خب خیلی مسیر متفاوتیه. خودت تو هم قطعا آدم مثلا 7-8 سال پیش خودت نیستی. اون زمان محتوای خنده‌دار تولید کردن جذاب بوده، آدما می‌دیدن. الان سمت محتوای جدی رفتی و انتخابت هم این بوده بمونی تو این مسیر، با اینکه میتونستی خیلی کارهای دیگه‌ای بکنی. مثلا عجایب شهرمان چند سال پیش بود؟ مثلا اولین کسی که کاتو گذاشت کنار ماسک بازی رو آورد کنم من بودم، یعنی کسی ندیده بود. خب همینو میخوام بگم، یعنی یه سری تکنیکا رو 9 سال پیشه. آره 8-9 خب سال. 8-9 سال پیش تو با تدوینی که روی موزیک ویدیو عجایب شهر حمید صفت انجام دادی، یک ژانر جدیدی رو حتی وارد تدوین کردی.
میتونستی روی تدوین ادامه بدی و همون لاینو بری جلو. دقیقا. این همه چه میدونم احساس بازیگری و تمرین بازیگری و کارهای مختلف رو توی این حوزه انجام دادی، میتونستی اصلا همه اینا رو ببوسی بری سمت این که بازیگر بشی. آره دقیقا، همش هر کدومش شاخه‌ای داشته. دقیقا میتونستی به خاطر اینکه این همه سال توی فضای تبلیغات بودی، حالا به عنوان کسی که اینفلوئنسر هست، بری ایجنسی بزنی، با دوستای خودت اونا رو مدیریت کنی و رسانه بفروشی، ولی همه این کار رو انجام ندادی و اومدی تمرکز خودت رو گذاشتی روی محتوای جدی تولید کردن برای یوتیوب. آره، هم اون هم واسه خودم. یعنی دیگه میدونی چیش برات جذابه تولید محتوا؟ هم بعضی وقتا با هم آژانسی و اینا راه بندازی مسئولیتت بیشتره، چه میدونم باید هم حواست، یعنی رفتار یه جوری باشه که با تیم درست برخورد کنی. یعنی همه اینا واسم همیشه چون ملاک بوده، گفتم بذار 3-4 سال دیگه مثلا ممکن از 37 و اینا برم سمت اون قضیه. ولی فعلا اینجوری هم که همون خودم و تیمم که حالا 5-6 نفر هستیم محتوایی تولید میکنیم که واسه خودم و مخاطبم جذابه. تا الان که میتونیم و جون داریم و انرژی داریم، مثلا همون انرژی که مثلا من 6-7 سال پیش داشتیم میرفتیم ویدیو میساختیم تو سرما و گرم، الان اون انرژی خب کمتره هستا، ولی واسه همین تا آخر رو بردم دوباره مثلا انجام دادم، چون محتوا خیلی زیاد. یعنی شما یه ترک امروز میاد موزیک، هفته بعد اونو ممکنه گوش بدی، ممکنه اینقدر ریلز باشه بزنن یه خسته بشه بگی این چی دیگه حالت بد شه. واسه همین همه چی داره میره به سمت سریع المصرف. آره، هم سریع اینجوریه که شما دیگه همون میزنی میره زیاد اثر هنری یا هر چیزی حال بد نمیده. و من الان ویدیو واسه حالا بیشتر دارم تبلیغاتی کار میکنم، حالا تا آخره جای خود اینجوریه که واسه برندها انگار همون شرکت تبلیغاتی هم فعلا، یعنی اونجوری دارم میزنم. حالا یه ذره هم جنبش تو خودم ایجاد بشه، هم استرسشون خیلی بیشتر از کاریه که الان دارم میکنم. یعنی اون آرامش رو به استرس ترجیح دادم. یعنی همه چیز اون مالیه نیست. مالیه جذابه، ممکن مثلا من ان تومن بیشتر بزنم تو جیبم، ولی آرامش از سفرام میرم، خانواده رو میبینم، همه اینا هستی. حالا بخوام خودم بندازم توی یه دونه همچین داستانی خیلی واسم سنگین بوده تو این سن. حالا ممکن میگم یه ذره جلوتر یه اتفاقی بیفته، ولی موزیک ویدیو اینا کار میکردم، اونا عشقم بوده همیشه، یعنی جزء علایقم بوده، چون کارهای چرچت خیلی میکردم همیشه. اصلا یه کارهای مریضی میکردم که خیلیش تو سوشال نیست، یعنی اصلا خودم الان نگاه میکنم یه عجب چیزی زده بودم اون موقع، مثلا همون عجب شد 2016 و قبل اون مثلا یه دونه واسه یونیتی من زده بودم با بابک وثوقی، سر اون اصلا من موزیک ویدیو همین صفتو زده بودم. یک کار خیلی مریض زده بودم که همین الان نگاه میکنم تازه زدی، خیلی باحال بود. و بعضی وقتا میگم فان کار میکنی دیگه مغزت واسه ادیتای چرچه نمیتونه بره، یا باید ادیتو ببری جلو، یا اینفلوئنسریه رو، یا ایزیمانیه رو، همه اینا کنار همه دیگه. و به نظرم ترکیب هنر رو رابطه اجتماعی یا بازاریابی سه تا ترکیب درستیه که هر آرتیستی به نظرم باید داشته باشه. وگرنه با این وضعیت اقتصادی نمیتونیم از پس اجاره خونه در بیایم، نمیتونیم. میدونیم ما مثلا اوکی تا 7 سال 10 سال اون خلاقیت هست، از 10 سال به بعد مالی اگه تامین نباشه خلاقیت کم کم فید میشه، کم کم خود دستات خورد میشه. همه اینا هست دیگه. واسه همین اول گفتم این دو تا کنار هم باشه، یعنی هم مالی تامین باشه هم هنره. یعنی آزادی اقتصادی، آزادی عملی که این مدل زندگی و کار داره بهت اضافه میکنه، کمکت داره میکنه حتی خلاق‌تر هم بتونی. آره مثلا تا چه آخره رو من خودم هزینه شخصی زدم، یعنی اسپانسری نیاوردم، همونه میدونی مالیم تامین بوده. گفتم خب من این هنره رو بلدم، بذار بعد از سالها یه کاری بدم بیرون که، یعنی من دنبال ویو اینام نبودم، دنبال این بودم که یک اثری از آن بمونه که بگه ایول چیزی که بلد بوده رو توی یه کار پیاده کرده. و اونو خودم با هزینه شخصیم ساختم و اینجوری هم که ایول من میگم یه نقطه عطفی بود، دوباره باز خودم مهرمو کوبیدم. از دید من تو برجسته ترین عنوان تولید کننده محتوا میشه. از دید خودت فکر میکنی اگه بخوای مثلا اینا رو یکی و اولویت بهش بدی، پروژه هامو، کارهایی که داری میکنی، آره این که به نظر خودت کدوم برجسته تره؟
یعنی تو به عنوان مثلا یه آدم ایده پرداز اول خودتو داری میبینی، به عنوان تدوینگر میبینی، به عنوان اینفلوئنسر مثلا میبینی؟ من اون دوتا به عنوان اولیه، همون دوتا اولیه که گفتی. من اصلا آخر اینفلوئنسر میدونم، چون الان اینفلوئنسرهای خیلی خوبی هستن که اصلا من بیشتر از همون. تعریف اینفلوئنسر چی از دید تو؟ ببین اینفلوئنسر یعنی تاثیرگذار. ممکنه شما یه آدم ساده باشید فلان جا، ولی صحبت انقدر گیرا باشه که تاثیر داره میذاره. یه اینفلوئنسر یعنی کاراکتر سازی و صحبت انقدر حالا صاف و ساده یا هر چی، یعنی ممکنه یه نفر با ادا اصول چیز بذاره، فیدبک بذاره یه نفر، چون چیزی که اون شنونده میخواد بشنوه رو بهش داره میگه. یه نفر هم نه، خودشه، واقعی همونه، داره بیان میکنه، تاثیر داره رو مخاطب میذاره. و ممکنه که با دوربین یه ساده باشه، یکی نه، مثلا چه میدونم، حالا ممکنه یکی جلو آینه باشه وایسه بگیره. میدونی همه سبک الان اینفلوئنسر داریم، یعنی اینفلوئنسر زن و شوهری داریم، اینفلوئنسر آرتیست داریم، اینفلوئنسر بیوتی داریم، اینفلوئنسر فان داریم. همه اینا از هر کدوم یه سبکه. و واسه همین من خودم حالا آخر میدونم اینفلوئنسر بیشتر ایده و ادیت هم اصلا منو مطرح کرده. یعنی از همون اولم با ویدیوهای فان اگه کار میکردم تو قسمت اینفلوئنسریم، این بوده که توش ادیت بوده. مثلا ممکنه یه ادیت فان بوده که ای و مثلا تو فیلم سینمایی ها این ادیتر رو مثلا میزدم و اینجوری اومدم جلو. و الان نمیتونم یه ذره مثل اون موقع ها ببرم جلو، یه ذره خودم سختم شده، چون خیلی دارم میبینم اینفلوئنسر زیاد شده و من بخوام هیچ چیز کنم نمیشه. میدونی یه نمیتونم کلامش چی میشه، یه حد و مرزی الان هست، یه اینقدر زیاد شده یا تو هم شبیه بقیه میشی یا باید خیلی محتاطانه و سعی کرده تو این سال یه لول کاری داشته باشی، شخصیتی داشته باشی، میخوای اونو حفظ کنی دیگه. آیا مثلا به ازای ویو یا باید یه برنامه‌ای باحالی بسازی که الان بچه‌های توی یوتیوب دارن خیلی کارهای خفنی میسازن، واقعا نمیشون گرم، با امکانات خیلی کم دارن گیم‌های باحال میسازن، برنامه‌های باحال میسازن و اونا واقعا الان لایقش هستن، چون دارن انرژی رو میذارن. ما الان اون تایم نیست که اون انرژی رو واسه همون تا چه آخر گذاشتم دیگه فعلا. دوباره حالا سال بعد شاید کارهای جذابی رو انجام بدیم. کلیتش اکثریت مخاطب تو چشونه؟ اکثر مخاطب من تو چه بازه سن و سالیه؟ دیگه همه 30 هستن دیگه. آره همه 30 سالو هستن دیگه، همه الان درگیر زندگیاشونه. آره نسل زد کمتر الان واسه من نیست، خیلی کمتر. روی اینستاگرام این مدلیه؟ آره جفتش. یعنی مخاطبای آره یوتیوب نه، یوتیوب باز یه ذره زد اضافه شده، زد اضافه شده، ولی اینستاگرام همه چیزن، چون محتواها هم بیشتر آدمای 30 سال متوجه میشن. یعنی فانی که هست طنز مثلا توی مدرسه یا همزاد پنداری که نسل زد متوجه بشه نیست، بیشتر در مورد مشکلات ممکنه عاطفی باشه، چه میدونم مالی باشه، یه همچین چیزایی بوده. واسه همین توقع نمیره که نسل زدیه باشه، کمتر. فکر می‌کنی مخاطبت چرا داره دنبالت میکنه؟ لطف میکنه اول از همه، دمش گرم. و جونم واسهتون بگه که ببین بعضی وقت من خودم یه پیج رو فالو میکنم یا ازش مود خوب میگیرم، من مثلا اینجوری انرژی خوبی ازم طرف میگیره، بیشتر مثبت، مثلا ناله توش نداره. من ویژگی تولید محتوایی منظورمه. آره اونی که خب ادیتوره، اونی که تصویربرداره، اونی که دوست داره اینفلوئنسر مثلا این سبکی باشه، خب 100% به خاطر محتوام دنبالم میکنه. و یه سری هم به خاطر کاراکترم دنبال میکنن که لطف دارن واقعا. میگن خیلی آدم گرم و باحالی هستی، یعنی یه انرژیت باحاله، خودتی اوکیه، مثلا ادا اصولی نیستیم دیگه و انرژی خودته دیگه، طبیعی همین. به خصوص مثلا از نزدیکی میبینی که ببینیم بابا ولش کن اینستا چیه، سوشال چیه. یعنی من همش اینجوری هم که هر جای میرم مثلا رفیقم میخواد بگه مثلا حسن سوشال، میگم اصلا معرفی نکنیم، میخوایم حال کنیم، چون مثلا سوشال و اینا خیلی عوض کرده دیدگاه ها رو، کاراکترها رو خیلی عوض کرده. یعنی به نظر اونایی که 3-4 سال پیش کار میکردن خیلی خاکی تر بودن تا الان. حالا اون موقع مثلا 20 نفر معروف میشدن، 10 نفر خودشونو میرفتن، 5 نفر متوسط، 5 نفر خاکی. الان 100 نفر 99 نفر معروفن، 90 نفر خودشونو میگیرن اینجوری که آقا من بیام 1 میلیون خورده، میلیون دیگه کار اینستاگرام هم میره، مثل غذا نظریه، میری میگه آقا من یه غذا نظری میگه بیا 1 میلیون ویو مال تو، دوباره میری چرخ میزنی میگه آقا همین الان تو یه دونه گرفتی، میگه من دارم بابا میام تلاش میکنم، میگه بیا این یکی مال تو. میدونی هر چقدر تلاش کنی هست، ولی منظورم اینه که ویو قرار نیست که به شما نه سمتی بده نه فلانی. ویو امسال مال تو، سال بعد مال یکی دیگه است، اصلا نشون نمیده. مثلا ما قبلا خیلی خوب تلاش میکردیم، همین بود دیگه، بچه‌های اینستاگرام خیلی بولتر بودن، الان
خیلی از بچه‌ها اومدن جدیدترن، دوربین جلوش میذاره یه طنز باحال میره و تو هم حال می‌کنی، میگی دمش گرم چه باحاله، مثلا از پی او وی خودش میگیره یا همین سبکایی که داری می‌بینی بدون نورپردازی بدون چی، خیلی ریل راحت ویو میگیره و اینجوریه که الان جذابه. میدونی میگم هر سال این رونده عوض میشه، یعنی قرار نیست که کسی خودشو واسه کسی بخواد بگیره. خیلی راه خاکی باشید چون این میزا با هیچ کی وفا نکرده. اینجوری میگه این ویوا. آره چون خیلی داره کاراکترهای اطرافو خیلی دیدیم که تغییر میکنن، به خصوص ماهایی که میام. الان من خودم چون با شرکت تبلیغاتی کار میکنم خیلی وقتا مثلا تبلیغات بچه‌ها یا معرفی مثلا اینجوریه که هم دیگه معرفی میکنیم، ولی بعضی اینا کاراکترشون باحاله که آدم دوست داره 10 بار باشون کار کنه، مثلا اینجوریه که بیشتر به خاطر کاراکتر طرف کار میکنی. و الان داره کم کم میره به سمت این که خیلی از برندها دنبال ویو نیستن، دنبال کاراکتر طرف هم. میگن این آدم اوکیه، حد و مرز رو میدونه، فلانه، باهاش راحتیم، تعهد کاری داره، همه اینا لحاظه به نظر. خیلی مخلصی. تو خودت چه ویژگی داشتی که نه اون موقع نه امروز که من همون دیگه، من همین 15 سالم بوده می‌خواستم نه این که تغییر نکردی و دارم میگم. تو الان جامعه مخاطبت، حالا اورنسش رو اصلا کاری ندارم، توی پلتفرم‌های مختلف کسایی که دارن دنبالت میکنن فکر کنم 1.5 میلیون نفر دارن میشن دیگه. آره میشناسن، اصلا هر جایی بریم برای شناختنت که قشنگ هر جای ایران بری بالاخره میشناسن دیگه. ولی چی باعث میشه که هنوز انقدر خاکی بمونی؟ من کارم این بوده، مثل این بونه که یه نفر یکی رستوران داره، یکی اینفلوئنسره، یکی مدیر جای، یکی کارمند جای، هر کسی اسمش محترمه و اینجوریه که من درآمدمو دارم. میدونی من 18 سالم بوده داشتم این کارا رو میکردم، 20 سالم بوده باز داشتم این کارا رو میکردم، 25 سالم بوده حالا یه ذره معروفم شدم داشتم این کارا رو میکردم، ولی معروفیت چاشنیش شده. فهمیدم. یعنی تو اصلا به این عدد ارقام مثلا نه مخاطبه کاری نداری، میگی من اون موقع عشق اینو داشتم که بیام مدل سازی 3D کنم تو تلویزیون رو بیلبورد ببینم، امروزم حالا برای خودم رسانه خودمو دارم تو پلتفرم‌های خودم دارم منتشر میکنم. آره من سعی میکنم به چشم مخاطب واقعا احترام رو بذارم. اون موقع میگم میساختیم توی تلویزیون پخش میشده، تبلیغات بوده، بعد اومدیم علاقمون به بازیگری و فان و اینجور داستانا بوده، یعنی طنز، حالا فان کلمه طنز و اینا بوده و کار طنز درست حسابی میساختیم، یعنی پروداکت و اینا سنگین. و از یه جای بعد حالا خواستیم برنامه‌سازی کنیم، حالا ممکنه یه ذره جلوتر اصلا برنامه‌سازی بزرگتر شه، پلتفرم تغییر کنه، میدونی. و من قراره این کارا رو انجام بدم، پس وقتی قرار انجام بدم قرار نیست کاراکترم عوض شه و همونو میبرم جلو. حالا مثلا شانسی آره یه ویدیو یه چیزی ازت وایرال شده باشه. مثلا خیلی از بچه‌ها که میام آرت دارن دنبال اینه که آقا من هنرم اینه، اسپانسرم حتی میاد سمتش کار میکنه چون یه تالنتی داره، طرف میبره جلو. و اصلا یعنی اون که مردم میشناسنت، لطف دارن و مثلا محبت میکنن، اون اصلا سر جاش و همیشه بهت انرژی میده. ولی اینکه خودت کارت اونه داری میبره جلو، یه سری جاها به مخاطب احترام میذاری، خب اونم متوجه میشه اون انرژی رو بهت میده و تو هم میبری هی جلو. و اون که بخوای خودت رو بگیری نه من اصلا قبول ندارم. یعنی اگه کسی هم بگیره، یعنی هیچکی فکر نکنم اونی که کارش درست باشه بخواد خودش رو بگیره، من ندیدم. فکر میکنی این تجربه‌ای که داشتی، دیده شدن، مخاطب پیدا کردنه، چه چیزهایی رو بهت اضافه کرده؟ باعث چه چیزایی شده؟ آفرین. این قضیه بیشتر باعث این شده که یک رفتاری و برخوردی، این که همون بمونی واقعا خیلی کار سختیه. الان که دارم میبینم یعنی اینم بعضی وقتا بقیه میان بگن که تو فلانی، ولی تو خودتو باید خیلی چیز کنی، چون فلانی الان دفعه اولش داره منو میبینه، من یه برخوردی از خودم تو ذهن اون طرف هک کنم که در هم دیدگاهش عوض شه، هم من دیگه رفتم اون میمونه، اون انرژی که من بهش از من مونده به جا. اینش خیلی واسم جذاب بوده که سعی کنم همیشه برخورده و اینا رو حفظ کنم و کنترل کنم، حالا خشم، لبخند، انرژی، همینا رو کنترل کنم. دو، حالا از نظر مالی ذره تأمینش بهتر، یعنی ایزی تر بوده، یعنی راحت تر بوده. من کارایی که میساختم حتما باید پاش سیستم میشستم کار میکردم، خروجی میومده، فایل رو میدادم، حالا پولمو بدن ندن
دنبال پولم بدوم ندوم و اینش سخت بوده. ولی وقتی الان تو این قسمت معروفیت بوده، اول مبلغ رو گرفتیم، بعد ویدیو رو آپلود کردیم. یا ایزی ترش اینه که استوریه، مثلا استوری همونجا نشستی، مثلا همین الان با شما دارم صحبت می‌کنم، تبلیغ بیاد، استوری رو میگیری، مالیه اومده، راحته. اینشه. یکی دیگه‌اش و بعد مادیشه، بعد معنوی و کاراکتری و اینا این بوده که دور و بریام خیلی با هم دیگه خیلی صمیمیت‌تر و کاری‌تر، چند نفر دارن دور و بر خودمون کار میکنن. و دیگه چیا؟ ببین نمیشه گفت چیا داده، میدونی؟ بیشتر گرفته. چی گرفته؟ آرامش. آرامشه؟ میدونی انا هر چقدر داشتم فکر میکردم دیدم که چی داده، مثلا اوکی من اینا رو دارم میگم درست، ولی آرامش رو خیلی ازت گرفته. از صبح پا میشی اینجوری که من چی بذارم. من الان مثلا محتوا تولید میکنم از همین یه ساله، تو رو میگیره تو مشت، این معتادت حالت میکنه، اعتیادت معتادی. آره دیگه، صبح از خواب پا میشی. توجه؟ اعتیاد به توجه هست یا فقط اعتیاد به اعتیاد به آپلوده، اعتیاد به استوری گذاشتن، اعتیاد به این که الان چی بذارم، الان چی بذارم، این کلمه است. مثل الان چی بپوشم یا الان چی بپزم مامانه است، الان چی بذارم هم اضافه شده به نظرم و آرامش رو ازت گرفته. یعنی تو مهمونی یا توی شوهال یا تو جنگلی دنبال یه ویدیوی باحال بگیر آپلود کنی، با ولشون لحظه استفاده کن. و این خیلی به نظرم اینو گرفته بیشتر، یعنی بیشتر آسیب زده. یعنی یه تایمای کرونا اومده بود، من یه ذره اینستا اینا رو ول کردم، بیشترش هم رو خودم کار میکردم، خیلی حالم خوب بود. دوباره دیدم سوشال داره درون خونه میاد آشپزی میکنن و اینا، دیگه همه رو معتاد کرد. تا قبلش نبود، بعد کرونا کامل مدیا عوض شد و روند عوض شد دیگه، که الانم یه هوش مصنوعی اومده و خیلی دیگه غیر از 4-5 سال یه چیزای عجیبی داره اتفاق میفته که قشنگ معلومه یه پلنای ریخته شده. یعنی از اون کروناه و همه تو خونه بشینن با گوشی یاد بگیرن ور برن یعنی ور کار بکنن دیگه، ارز دیجیتال متوجه شن چیه و هوش مصنوعی چیه و اینا، داره اتفاقای جدیدی میفته که حالا من خودم نمیدونم داره چی میشه. دیگه غیر از آرامش چه چیزی از شخص تو گرفت؟ اما آرامش و ریلکس بودن است دیگه، بیشتر به نظرم همون. اعتماد تو رو کم نکرده نسبت به بقیه؟ اعتماد منم چرا دیگه، میگم همون دوست صمیمی‌ها رو بیشتر میشناسی، یا رفیقای اصلی که تو رو واسه خودت میخوان حالا بیشتر میشناسی. و ولی آرامش اصلی ترین چیزه که به نظرم آره این از همه میگیره، از که... من یعنی دور و بریام میدونم همه اینجوری خستن. طرف ویدیوش امروز ضبط کرده، حال فقط وقتی ویدیو تو ضبط می‌کنی حالت خوبه، 3-4 ساعت صبح دوره بلند میشه میگه خب اینو باید کپی کنم، اینو باید ادیت کنم، بدم به ادیتور، تمام میشه تا دوپامین ترشح میشه تا دوباره ویدیوی بعد. اینجوری که ای بابا باید چیکار کنم. به خصوص بچهای یوتیوب که فکر کنم اونا مثلا هر روز باید یه کاری بکنن یا مثلا هفته‌ای منظم باید باشن، خیلی سنگین تره تا حالا به اون درآمده میرسن و اونجاست که دیگه حالشون خوبه. و اینم باز میگم یه نموداره دیگه، مثلا اون اینستاگرام هست، شما میای همه یه تایم میان دوباره یه پلتفرم جدیدتر میاد یا یه گیم جدیدتر میاد، همه اینا هست، ترند عوض میشه. آره نه اصلا بازیش همینه دیگه. ترسی هم بهت اضافه کرده؟ ترسی یا نگرانی، استرس؟ نه تهش اینه که میگه پیجت میپره یا تمومه دیگه، فقط باید بپذیری، ازش پذیرش تو خودت باید آن کن، این روشن کنی. اینکه میری مثلا این ور اون ور آدما میشناسنت، نمیتونی زندگی خصوصی راحتی داشته باشی، اونا چی آزاردهنده نیست برات؟ چرا یکی دو جاهای بوده، مثلا استانبول بودم، مثلا چه میدونم جایی بودی خارج از ایران بودی، تازه خارج از ایران بودیم، دعوا داشت هستم فلان، بابا ولم کن بذار کارمون رو بکنیم دیگه، چی کار داری به ما، برو اون بر عزیز دلم. و اینجا بوده بابا منم استراحت آره دیگه بابا دیگه اینجاست دیگه اینجا میخوام کاری نکنم نمیشه دیگه. تو الان آدم جدید میاد تو راهت قرار میگیره، وارد زندگیت بخواد بشه، خب جنسیتش هم مهم نیست، خب بادوم چی ببخشید کسی تو زندگی من وارد میشه میاد جلو، استرسی چیزی نمیگیری که این الان مثلا اومده به خاطر شهرت من، اومده به خاطر اینکه مثلا و هر که سلام کنی این مودشو میگیری؟ من اینجوری هم که سلام میکنم به هر کی سریع.
تو هم قشنگ وایب طرف میگی. آره قشنگ برای چی اومده؟ اوپاسیتیش میاد پایین کامل میبینم تو خاکستری روشن نوره چیه. خب این تو رو توی روابط اجتماعیت چرا 5-6 نصب ماه اساسه میفهمم نکرده؟ چرا یعنی اینجوری هم قبلا که راحت‌تر نبود، بالتر من همه نبود؟ رفیقام همه از اول دبستان با هم، یعنی حامد رفیقم از اول دبستانه، پویا که کارای تبلیغاتم انجام میده از اول راهنمایی، داداشم هم که تیریدیا رو داریم با هم یه کار میکنیم هم که داداشمه، یعنی کلا کسایی که تو تیم من از قدیم، یعنی علیرضا تاثیربردارم که هر پلتفرمی میره واقعا کارشون رو به بهترین نحو انجام میده. علیرضا شاتپور الان یوتیوب رو داره انجام میده خیلی زیبا، همشون از اولیان، یعنی کسی که کار موزیک داره میکنیم پدرام اون اولیاست، نه هر کسی دیگه، هر کی به نوبه خودش هست. دوستای جدیدم میگم اون میلادینا، دوستا من که میلاد فاضلی که دیگه از بچهای جدیدی هستن که واقعا بیشیل پیلن، میگم همون سلام علیک میکنه دیگه، تا 6 ماه دیگه مچ طرف رو میشه دیگه. نکته جالب ماجرا اینه که همکاری‌ها و دوستی‌ها قدیمیه، آره برای همین موندگارم. آره نه اصلا خیلی از رفقا مثلا هستن که ممکنه تو 6 ماه باشون کانکت کار بکنی بیشتر بهتره کنی، ولی میگم باز اون آرامشه و اون تو سایه راحت زندگی کردن رو بیشتر ترجیح دادیم. آدمی که مشابه تو چه شکلیه؟ یعنی مثلا تو روز چی کارا میکنی؟ ذهن درگیر چه موضوعاتیه؟ من خیلی خودم درگیر کار کردم، همش اینجوری هم که یه باید بنویسم، یه باید مثلا ایدم نمی‌نویسم، باید شکرگزاری حدودم بکنم و اونجوری بعضی وقت تأمین میشم. تنهایی کافه رفتن بهم حال میده خیلی، هفته 2-3 بار حداقل میرم تنهایی، مینویسم، موزیک گوش میدم، یه نیم ساعت 1 ساعت رفیقام میبینم. تنها بمونی؟ آره بابا دیگه چیزم باشی، یعنی سوپر استار بازیگرم باشی یه جایی رو پیدا میکنی به راحت. آره چرا سوال خیلی میکنه، طرف میاد میگه من پیجمو زدم، بگم بابا میبینی دارم مینویسم. آره اینجوری هستن که میگم من پیجمو تازه زدم و اینا، اصلا قبل اینکه صحبت کنم میگم ریلز بساز، یعنی طرف میگه اصلا جو من میخوام میگم ریلز بساز دیگه سوالو میدونی. پویا میگه بابا بذار صحبت کنه، میگم اگه مثلا چیز باشه بفهم طرف تبلیغات میخواد ببین من یه پیج دارم، بعد میگم جواب نمیده میخواد به تبلیغات، میگم با تبلیغات جواب نمیده، واقعا جواب نمیده و فقط واسه برنده خوبه که مثلا بیلبورد میرن، طرف بیلبورد داره میره، حالا مثلا اسنپ یا هر برندی هست، میاد به اینفلوئنسر هم میده که صداش فقط شنیده شه، یعنی کسی کلیک دیگه نمیکنه اصلا. ایده و اینا کجا میاد؟ آفرین من کنم شیطون. یکی دو جا گفتم ایده پردازیو و بقیه میگم دارم میگم جالب بود، یعنی خیلی ها نمیدونستن، یعنی سبکیش خودم میرم اینجوری. حالا نمیدونم شما بهم بگید که چه جوری شما ایده پردازی میکنی، منم میگم الان من ایده پردازیم اینجوریه که نه ویدیوهای اجتماعی میبینم نه ویدیوهای منفی میبینم، من فقط موزیکای مثبت، ویدیوهای ادیتی، هر چی به مرتبطه. یعنی قبل از این فیلم هندی اینا خیلی میدیدم که دیگه کارم این شد دیگه اونم نمیبینم، چون گفتم مثلا میدونم اینجا نور پردازی الان اونجا نور گذاشته، این گفته 3 2 1 حرکت، این حس رو گرفته بهم یه فیلم هم حال نمیده، فقط موزیک ویدیو میبینم و رنگ و لعاب، یعنی چیزی که رنگ و لعاب داشته باشه و ادیت، یعنی اکسپلور هم بیشتر اینجور مسائله. و حالا ایده پردازی چه جوری انجام میدم، چون تون محتواها میاد و مثلا این هفته به من پروژه میدن، هفته بعد باید آپلود کنم، یه سری ویدیوهای باحالی که میبینم دانلود میکنم، مثلا یه تیکه ادیتی هست دانلود میکنم، مثلا یه آرشیو مثلا 100 تا ویدیو دارم مثلا، حالا برند میاد بهم ویدیو میده، یا حالا ممکن اصلا تبلیغاتی باشه ممکنه فان باشه، اون تایم میگه تبلیغاتیه، میگم خب این برنده است، خرید حضوری داره، اینو داره مینویسم، ویدیوها رو میارم نگاه میکنم، میبینم خب این به خرید حضوری میتونه بخوره، این اتفاقی که این کارو میکنه این فلان چیز اتفاق میفته، خب این به حضوری وصلش میکنم. بعد حالا قبلتر از اون یه مسیری به داستان میدیم که 2 تا جوونن 3 تا جوونن چه میدونم تو خیابون است تو خونه است چه اتفاقی قرار بیفته، اینا رو به هم وصل میکنیم و ویژوالاش هم در میارم و میشه ویدیو تبلیغاتیه. این واسه فان اون موقع کار میکردیم، اینجوری بود که میگفتیم خب اوکی طرف رفته تو مطب، حالا مطبه یه دونه آقاه 2 تا آقاه یه دونه خانومه، چه جوریه این وسط چه اتفاقی میفته که فانه ایجاد بشه، اونجوری مینوشتیم به هم وصل میکردیم در میومد. یعنی گفتم یه نفر
اون لحظه تیر بخوره، چون میرفتم اون لحظه بیاد تو دست شکسته باشه، میدونی اینجوری به هم وصل می‌کنی فانه در میومد. و بیشتر الان چون تبلیغاتی کار می‌کنیم فانه رو دیگه سمتش نرفتیم، چون فان الان باید همزاد پنداری فقط بسازی. صحبتات یه جا اشاره کردی اگر پلتفرمم بگیرن مثلا نابود بشه، از بین بره، آره فرقی نداره، کار خودمو میکنم. ایده هست این دیگه. راست میگی، واقعی داری میگی، آره، دلت داری میگی. آقا من میشه میرم یه جا چیز سر میکنم. الان مثلا پلتفرم‌ها هستن که ذهن خلاق داشته باشی، این همین پلتفرم‌هایی که اکانت میخری زیادن، مثل ویلیمون، اماوا زیاد شدن، برنامه چند سازی تا اونجا دیگه. کنی مثلا. آره، بعد یه رزومه‌ای داری، یه شناختی دارن، بعد میگی من میسازم، خوشت اومد بخر مثلا، یا ایده رو میدی، باشون به یه توافقی میرسی، انجام میدی. چون وقتی بلد باشی میتونید، حالا کم کم سنمون هم داره میره بالا، هی جایگزین میشه دیگه. واسه همین الان رونده رو تو میبریم. هدف گذاری داری نداری، چجوریه؟ هدف گذاری کاری منظورم کاری تا امسالم نه، از امسال بعدم دوباره باید یه جرقه تو خودم بزنم و برم جلو، چون اینقدر یعنی مثال مدیاها داشت مثلا عوض میشد، واسه همین منم نمیدونستم داریم کدوم سمتو میریم. میدونی یه تایمی به یه تایمی شلوغی خوردیم، مثلا اینستاگرام نداشتیم، فیلتر بود. یه تایمی دپ بودی، افسرده بودی، داشتی از اون حالت در میومدی، اصلا گفتی سوشال بیخیا، کاروبارو بیخیا، میخوام یه ذره از خودم باشه. ماجرا اینه که خب تو این همه سال مثلا زحمت کشیدی دیگه، این همه آدم تو رو شناخته، ولی داری درست میگی دیگه. اون کسایی هم که توی سایت بیزنس هستن من میشناسن، میتونم برم مثلا اون سمتم. نه هر اون تایم چیز چیه، یه پیشنهاد من باید بدم دیگه. آقا پیشنهاد طرف اینجوری که خب این کار داره 4 نفر 5 نفر انجام میده، خیالت راحته. میدونی بعضی وقتا بودجه میاد، اون خیال راحتی هم باید باشه دیگه. آقا من دارم بودجه رو میارم، خروجیه اوکی در میاد، نمیاد از پسشون برمیاد، اینا هم هستی. یعنی من اینقدر بعد باز میام سال جدید خروجیام بیشتر بشه که اون مثل اون تا چه آخر اگه یه دونه مشابهش رو کسی خواست بسازه، یه خوبی فلانی ساخته با این بسازیم، یا چند تا برنامه دیگه باید 100% تو سال آینده بسازم. یعنی از همین سبکای 15 20 دقیقه‌ای، حالا ممکنه گیم باشه، ممکنه ماجراجویی باشه، هر چیزی ممکنه باشه، ممکنه از این سفرها باشه که بری یه سری چیزا. میدونید که سنه داره میره بالا، محتوا هم میخوام یه ذره باحال‌تر و مثل این برنامه‌های مثلا این برنامه تا چه آخر هم یه دونه مشابه تو برنامه ام تی وی دیده بودم من. اینجوری نبوده قدیم، مثلا 20 سال پیش همیشه دیده بودم، گفتم عجب چیزی، ماشین داغون می آورد، ماشین رو خوب می‌کرد. آفرین، پیمپ مای راید بود اسمش. آره اون بود. یا مثلا خونه داغون بود، میمن خونه رو آره، خیلی خوشگل می‌کردن. همیشه میگفتم عجب چیزی خفن و باحالیه، چه کوری طرف اومده ماشین رو داغون میکنن، میان اینجوریش میکنن. و مثلا ماشین یه ذره قدیمیه، میان بروزش میکنن، جذابش میکنن. بعد من ایده اومد تو ذهنم، یعنی این همیشه بود که یک کار اینجوری بسازم که دیگه شد تا چه آخره. یه ذره شبیه اونا بود، یعنی یعنی حال و هوا و مودش هم به اونا نه من اصلا به اون ذهنم یعنی سمت اون نرفته بودم. نه من خودم میگم تو چون تون بود تو ذهنم بود همیشه یه همچین چیزی و اینا رو به هم وصل کردم، این اتفاق افتاد. واسه میگم برنامه دیدنه، ویدیو دیدنه، اینا خیلی تاثیر میذاره رو دیدگاهت. اصلا تو زندگی شخصی خودش چه مدل آدمیه؟ ما در مورد ریلکس و اینا، خیلی ریلکس، استرس ندارم. دنبال چی میگردی تو زندگی؟ چای بخوریم با هم عشق کنیم. لذت رو میده، کافیه؟ عالیه. چی بهتر از یه قدر همین داشتم چایی هستیه. حالا شما چای نخوری چیز خاصی بابا خاصی بزنی نکن. نه جدی قلقلکت نمیده چیز خاصی، چه میدونم نه ماشین بازم، نه سفر دنبال سفر کردن. چرا سفر رو همین، خب چای خوردنم تو سفرم هست دیگه، میدونی. نه بیشتر و اینا چرا قدیم مثلا شمال و ماسال خیلی میرفتم، یه ذره این کاروبارمون ما رو انداخته اینجوری دوباره تو سفر نرفتنه، وگرنه سفر خیلی به مال میداد. به خصوص میگم شمال و اینا مثلا میرفتن تو مه، به یه قلم میذاری گوشه لبه چای اینجوری هست. خیلی چای سرد نشده؟ نه اوکیه. آره چای قهوه عجیب خیلی از راحت داشته، تعارف نکنه. آره ولی کلن کاره خیلی بهم حال خوب میده و معاشرت کردن خیلی بهم حال خوب میده. حالا به خصوص کسایی که دوستان یه کاری بکنن دنده بهشون بدم که آره بابا بکن انرژی مثبت، این که نه نکنه اینا اصلا دوست ندارم. چون انقدر همه به آدم میگن نه بابا این نه، دوست دارم اون یه نفره که یه انرژی میده آره بابا بکن، چرا نشه بابا.
میشه دیگه. میدونیم خیلی ها انرژی نمیدن اصلا، حالا نمیدونم پشت ذهنشون چیه ها. ممکنه حالا طرف واقعا نتونسته خودش به جایی برسه، یعنی یه کاریو بکنه نشده. هیت میگیری مگه تو؟ نه چیزا رو نمیگم ها. یکی میخواد، من خودم می‌خواستم اینفلوئنسر بشم، خب برای بچهای کارگردانیای دور و برم که مثلا تیزر میساختم گفتن نکن دیگه. چرا؟ اونا میگفتن این چه کاریه و فیلان و بیسار، کارتو بکن. چیپ میدونستن؟ آره دیگه، موقع هنوز سوشال چی مثل الان نشده بود، اون موقع سوشالی نبود. الان هم که میبینی الان همه دارن اینفلوئنسر میشن چون مد شده. یعنی خیلی از رفقای دور و برمون میگن بابا فلانی داره خدمات میگیره، حداقل من خدماتمو از پیجم بگیرم، زندگیم بچرخه. میگم بابا اگه دنبال اینی که اصلا نساز خودت تو مضحکه عام و خاص نکن، حداقل دور و بریه. و اون موقع خیلی سخته بود. الان چون خودشو کار میدونن و چون کار میدونن دیگه چیز دیگه، لولر هم میدونن، میگه اوکیه. اون موقع نمیدونستم. بعد من تو میام به شرکت خیلی خوب بودم، آفتاب که گفتم که تهش بود، یعنی ته شرکت تبلیغاتی اونجا بود. یه آفتاب داشتیم، یه ایران نوین داشتیم دیگه، بودن کوچولوتر که کارهای برنده دیگه رو میکردم، ولی من اون آفتاب بودم دیگه سخت‌تر بود واسم. ولی نه اینو می‌خواستم بگم، خانواده 2 سال عقب بودن، یعنی من الان ویدیو بزنم 2 سال بعد میبینم. از یه فیلتری ما رد میکنیم. یعنی چی؟ مگه میشه همچی چیزی؟ ما چون پدرم معلمه و مثلا روی این چیزام خیلی حساس و با هنر اصلا مخالف بود اوایل خیلی زیاد. الان یادم بچه چندم هم هستی؟ من بچه 4م. باز بچه اول نیستی که فشار رو تمرکز نه بسن. پسر 4م، اولین پسرم میگه، یعنی 3 تا خواهر دارم، بعدش منم، بعد برادر کوچکترم، ولی خب همه ازدواج کردن. و جونم واسط بگه که آره بابا مثلا مخالف و اینجوری بود که نه و اینا این چه رشته‌ایه و مثلا اینجوری بود که میگه برو ریاضی، تو میخوای بری سمت هنر نه، اصلا وقتی ریاضیت خوب باشه باید بری هنر. من همون آفتاب که می‌خواستم کار کنم بعد تیزر کار می‌کردم، یعنی تیزر باید بازی می‌کردم که یه پارتی جور بشه دیگه، هیچ چیزی نداشتم، یعنی فقط دانشگاه داشتم میرفتم، استارت دانشگاهم بود 18 سالگی و هنر معماری میرفتیم دیگه. گفتیم چیکار کنیم این تیزر دیگه. یکی از دوستام اونجا بود داشت میرفت مدل بود، واسه بره تیزر کار کنه که من باهاش رفتم و کانکت شدیم و خدا خواست یه دونه تیزر کار کردیم، نشسته بودیم خونه. میگم بابا مثلا مخالف بود، اصلا عجیب غریب. بعد نشسته بودیم جام جهانی بود که فکر کنم 2008 بود چی بود نمیدونم، بین فوتبالا تبلیغ بانک پارسیان بود، من نشون میداد. این نشسته بودیم یا این منو نشون داد، خودم در جریان نبودم که قرار نشون بده. روی بابام دید من تلفن خونمون زنگ خورد، حسنتونه فلان بیسار اینجوری. یهو کم کم گفت نه این یه کاری داره میکنه. بعد دید همه دارن تعریف میکنن، این نتونست تعریف نکنه. اینجوری شد که تا 1-2 سال تو شوک بود. بعد اینجا واسه ابتدای کارم کارهای گرافیک و اینا من بود که داشتم انجام میدادم و مثلا درآمد خاصی نه، مثلا 700,000 تومان در می‌آوردم و ماهیانه. بعد چه سالی 700,000 تومان؟ آره اون موقع 700,000 تومان. آره اونجا مثلا اجاره 500,000 تومان بود، من 700,000 تومان در می‌آوردم مثلا. بعد دیگه دید داره این اون تعریف کنه، نتونست دیگه دیس کنه ما رو دیگه. اونم آره گفت آره چی بگم دیگه، داره فلانی رو تعریف میکنه، پسر آقا فلانی داره میگه پسر شما اینه، میگه من چی بگم الان. بعد کم کم دید که نه مثلا هنر و اینام خوبه، الان هر کی ببینه میگه برو هنر. میگم پدر من بابا چرا از این برو یا اون بر دیگه، یه چیز منطقی بگو بابا، به این چه علاقه ای داری همونو برو. موزیک اجرا میدونه، حالا کار هنری، ریاضی، پزشکی، هر چی هست علاقه به هر چیزی همونو برو. و این بود. حالا باز قسمت بعدیش این بود که میگم ما با معلم و اینا بود، ویدیوهای طنزمون ابتدا چیز بود دیگه، ابتدا مثلا ویدیوهای زن و شوهری نبود، بخاطر حالا وایرال بشیم ویدیو مثلا ممکن در مورد تیک انداختن بود، چه میدونم دختر پسر کلکلی بکنن یا مثلا بخواد با کسی آشنا شن، اینجوری بود. مثلا زن و شوهر و اتفاقی توی خونه نبود، چون خودم سنم کم بوده دیگه، مثلا 27 سالم بود. آره 26 سالم بود و بعد ویدیوهای این سبکی میساختم که یکی میخواد با یکی دوست شه یا هر چیزی.
و بابام روی این چیز مثلا حساس. خودمونم یعنی این چارچوب همیشه داشتیم، یعنی ویدیو هم طنزاش چارچوب داره بازم اوکیه. یعنی توی فیلم و سینما هم یه همچین کلماتی که ما استفاده میکنیم هست، یعنی طنزمون هم چارچوب، ولی بابام اصلا توی قاب این سبکی بخواد ببینه نمیتونست. ما هم تا 1-2 سال بهش نگفته بودیم دیگه. یکی از اطرافیانمون بهش گفت که بیا ببین. این ویدیو اثرت رو دیدی؟ اوکیه. یهو گفت اینه چیه؟ گفتم پدر من کارمه دیگه. بیا از این به بعد خودم بهت نشون میدم. میگه 2 سال مثلا انا آپلود میگم 2 سال بعد به بابام نشون میدادم. یه سال عقب بود. ولی آره خودت مدیریت داری میکنی. آره دیگه کم کم اینجوری که بابا اینه اصلا اینجوریه. میگم پدر هم باهاشون بیرون میری؟ بابام اینا آره مثلا میبینن آدم میان با خود بابام باهاش استوری نه خودش معلمه دیگه. مثلا یه روز چیز بود باهاش خیلی استوری میگیرم واقعا باحاله. یعنی بابام یه پدر محترمه اصلا ایرانی طوری که یه چارچوبی داره اینجوریه. خیلی ممنون متشکرم و اینا. چون معلمم هست حالا و همیشه به من میگه همیشه خط قرمز حواست باشه. من نمیدونم مثلا کار داری چیکار میکنه ولی حواست باشه. منم واقعا همیشه حواسمون با خانواده و هم مسائل بوده. جونه واسط بگه که یه بار استوری گرفتیم تولدش بود که تولد مبارک و اینا. تولد خب فرداش رفته بود مدرسه، بچه‌ها مدرسه‌ای‌ها و اینا واسش یه چیز گرفته بودن مثلا کیک و از این چیزا که میترکونن اینا. اونم گفت از کجا میدونی تولد من بوده و اینا. فهمیده بود از استوری. از اونجا دیگه آره اونم به قدرت سوشال میدیا پیبو. موقع فکر فقط تو تلویزیون مثلا نشون میدن مثلا معروفی. نمیدونم تو گوشی. گفتی یه سری خط قرمزا داری و اینا چیاس؟ نه خط قرمزای خانوادگی و اینا دیگه. خب نه میخوام بدونم برای خودت تو تولید محتوا چه چیزایی و من بعد از 3 تا خواهر به دنیا اومدم. خب مثلا همیشه اینجوری 10-60 بودن با اونا. خب بزرگتر شدن. پسر اول بودم. ای نکن بالا سر من بوده چه میدونم. همه فک و فامیلا و اینا همه ازدواج شهره بودن. میدونی وقتی همه دور و بریام اینجوری بودن که سریع ازدواج میکنن اینا یه چارچوبی مثلا همون دوست دختر دوست پسر و اینا هم حد و مرز داشته واسه ما کلماتش. یعنی تو خانواده نمیام این دوست دختر فلانه، یعنی این کلمات هم حتی ما به کار نمیبریم. و آره اینجوری که یه راست ازدواج یعنی کلمات. و واسه همون همیشه چارچوبی داشتیم ولی تو محتوا که وارد شدیم حالا اون چارچوب رو یه ذره چیز کردیم. ولی باز به چه چیزایی پایبند موندی؟ یعنی برات مهمه که خانواده کسایی که دارن میبینن که داره میبینه من یه وقت من اون یه نفری نباشم که چیزی تو ذهنش انداخته باشه یا یعنی بچه کم سن و سال اگر دید. آره مثلا من همون ویدیو تاچا کار تاچا آخرم احترامی که مثلا ما به بزرگترا داریم میذاریم یعنی برخورده همش اینجوریم. خیلی میدونی یه جوریه که اصلا اون برنامه رو ساخته می‌بود که بعد نسل Z و نسل A و یعنی نسل سن بالا و نسل کوچولو با همدیگه حتی باز عیاق‌تر باشن بدونن که هستن و مثلا پیرمردای باحال فلان. یه همیشه این رابطه و ارتباط رو دوست داشتم که هم چارچوبه حفظ هم احترامه. بی تربیتی به یه بزرگتر نکنه آدم یا هر ببین چارچوبه خانواده ها دیگه. خانواده که یعنی احترام محترم. تو کسی رو میبینی مثلا تو شما جفته چه معنی میده ولی خب وقتی یکی میگه هی شما ممنون متشکرم خب میشه یارو دیگه برنمیگه. آره دیگه یارو بشین. خط قرمز ایناست یعنی محترمانه ها. خط قرمز محترمانه. وگرنه من خودم آهنگای هر چی گوش میدم تصویری هر چی مثلا موزیک و اینا میبینیم همه اینا هست. نه بیشتر تو تولید محتوات منظورم هستش که چه چیزایی برات اهمیت داره و خیلی قشنگه. به نظرم خیلی قشنگه. تو داری میگی که آقا من چون توی خانواده بزرگ شدم 3 تا خواهر بزرگتر از خودم داشتم و پسر بزرگه بودم یه نگاه و یه مسئولیتی روم بوده حالا ناخواسته یا هر چیزی این بوده و منم اینجوری هم که اونو حفظش کردم. یعنی تا جایی که هستم که حفظش کردم و میکنم. تو جامعه هم داریم زندگی میکنیم. پدر مادرم که بچه‌شو حالا گوشی دستشه نمیدونه داره چی نگاه میکنه. من سعی میکنم انقدر میگم 70-80% محتوای زرد و داغون داریم توی سوشال. من جز اون چند درصده سعی میکردم باشم که حالا ممکنه حالا ادیت باشه ممکنه خود محتوای باشه. مرز این زرد شدنه رو کجا میبینی؟ بر من جالبه بدونم. یعنی روی یه سری موضوعات خاص اگر زرد نیست
زرد نیست، با توجه به سنه هی تغییر میکنه. مثلا من 25 سالم بوده، مثلا 26 سالم بوده، ما مثلا محتوامون زرد بود نسبت به اون ویدیو، اون فیلمی که داشته توی تلویزیون پخش میشده، توی پلتفرم‌های دوررس حسابی مثلا هی پخش میشده. ما جزو ممکنه وقتی ویدیو در مورد دختر پسر میسازی زرده، بخوای نخوای، مثلا داری مخ یکی رو میزنی یا هر چیزی، خب مثلا اون چیزی. بعد اومدیم کم کم کوالیتی دادیم بهش، از اون چیزه باید در میومدیم. این استاندارد اون چیزی که به صورت عمومی توی سینما و توی تلویزیون. آره دیگه، میدونی قاب بندی نداره یا هر چیزی نداره، همین جوری باشه مثل اون. الان نه، الان مثلا طرف ممکنه مثلا خارج از کشور باشه، اگه اینو میخوای میدونی اینا میشه اون زرده دم دستیه دیگه، یه دونه ایده ترند میشه. کار تیک تاک و اینه مثلا ایده پرداز دارن 100 تا، این هفته هر کی ایده باحال بده آقا انتو مال اون، این هفته فلان ایده رو میندازن تو تیک تاک، همه میرن. اگه اینو میخوای اینو میخوای، یا همین که اینجوری میکردم میگفتم بنز بیام به اینها، اونام همینه. مثلا من نمیدونم چیه. ندیدین؟ نه. یه خانومی میاد بغل میکروفون ها مثلا سویش بنزو میاره. واقعا میگی؟ آره، بعد یه دونه دیگه فقط میگه صدای سویچ. آره مثلا بنز، یا مثلا صدای دستش شدن در بی ام و تق بیام. بعد مثلا یه خانوم داف بغل یه ماشین لوکس، مثلا در بنتلی یا مثلا مازراتی یا ارزی میبنده بنتلی. خب تو بخاطر در ماشین نمیبینی، دو تا چیز اومدن میکس کردن دارن تو رو به هم میریزن. خب بعد محتوای هندیشون خیلی چیزو غیر آره ASMR رو با صدا رو خانوم خوشگل. آره خانم مثلا بلون گذاشته، صدا رو گذاشته، ماشین بازم که هستی داری همه‌شو میبینی، صدایی میبینی میخوای بشه واسه همین میکس کرده تو هم به هم میریزی اینا. و طرف میبینه خب مثلا 10 میلیون ویو خورده، 20 میلیون، هندیش میسازه، اسپانیاییش میسازه، روسش میسازه، بعد ایرانیش میسازه، بعد ایرانی هم میسازه که دیگه مثل لوکیشن اونا خوشگل و اینا نیست، تق پراید مثلا میاد اینو میذاره اینا واسه همون زهره دیگه. بعد الان هر مثلا هر 3-4 ماه مثلا یه کسی میاد که مثلا یه چیزی میریزه رو سرش، میزنه رو میز، میدونی هی دارن میبینن ویو تو چیا، تو هم ناخواسته واسه دوستت شیر میکنی یا مثلا فلانه نگاه میکنی اون داره میزنه رو سرش هندونه، این میره تو بشکه فلان، میبینی چیه اینا، مثلا باز زرده میشه. اون کوچولوه میبینه میگه نکنه معروف شدن به هر قیمتی اوکیه. یه نفر هست ممکنه حالا تو تهران باشه، میگن هست ممکنه تو اصفهان باشه، که هست مثلا جمهوری کشور باشه، هر کسی با توجه به شرایط دورش نگاه میکنه میگه من اینو ندارم چجوری میتونم مثل این باشم. خب من که نمیتونم مثلا ممکنه ویدیو با نور پردازی بزنم، بذار مثلا این هندونه‌ایه برم، میدونی هی تکثیر میشه. بعضی وقتا دنیام داره همه رو به این سمت میاره، احساس میکنم فقط ما و ایران نیست، مثلا یه کشورهای اطراف هم باز ببینی هست. یعنی اصلا این ترندای این مدلیه که تو مدل کار کانتنت که قشنگ نگاه میکنی میبینی همه دنیا یهویی میرن دارم همونه میام یه چیزی که تیک تاک و اینا میاره شروع میکنه میذاره که همه هی برن و این قضیه هست. وگرنه هر کسی هنر خودشو داره، اونی هم که ویو داره هنر داره که با روزگار ویو میگیره، ولی ویو هر چقدر سعی کنی به سمت کوالیتی و لول، حالا باز سلیقه داره خوب میشه، مردم دارن متوجه میشن کی واسه مثلا قبلا ممکن بود طرف لباسشو فلان بکنه ویو بگیره، الان اینجوری که ولو لباست هم اینجوری کنه ویوی نمیگیرین، میدونین کم کم دیگه واسه مردم عادیه و دنبال محتوای خوبن. تو خودت برای اینکه بتونی سلیقه مخاطب فارسی زبان رو بالاتر ببری به ایده‌ای فکر نمی‌کنی؟ من همین برای بچه‌ای که میان یوتیوب دارن برنامه سازی میکنن خوبه خدایی. حالا ابتدا دست و بالشون بسته‌تر بوده و گوشی میگرفتن، الان تصویر بردار میارن، چه میدونم وایت روم یا دکور میزنن، یا مثلا ایمان رفیقمون مثلا برنامه جوکر رو ساخته، خیلی جذاب ساخته، میدونی اندازه آره کافه باحال بوده. آره اون مثلا 2-3 میلیون خرج کردن و دوست داره که کار داره. این بر من سواله دیگه، فکر کنم پولدار این کارو کرده. مثلا من قبلا ساخته بودم، مثلا اسپانسر داشتیم عطاویچ بود، با اسپانسر رفتیم جلو. ایمان یه کاری این کارا رو می‌خواست بکنه، مثلا ما 2 سال پیش انجام دادیم، ایمان می‌خواست بکنه و اینجوری بود که من می‌خوام انجام بدم به بهترین نه، و شاید یر به یر بشه، احتمالاً داره اصلا یر به یر هم نشه. یعنی دوست داشت از خودش یه اثری به جا بذاره و کار واقعا زیبایی شه و اگه دیده بشه خب
دارم دیده میشه خدا رو شکر. مثلا قسمت یکش الان فکر کنم 1 میلیون شده. آره خوبه، چون روزای اول من دیدم نه ویوی و یه مشکلی که هست اینه که شما کارو با کیفیت بسازی، اونی که داره کارو بی کیفیت میسازه و ویو داره از تو حمایت نمیکنه، چون وگرنه اونم باید با کیفیت بسازه، نمیاد تو رو واسه خودش دردسر درست کنه که برید کار اینو ببینید چقدر خفنه و اینا نمیکنه، چون خودش به دردسر میفته و اونم باید از 3 ماه بعد فکر این باشه یه ایده این سبکی بسازه، چون یوزرشو پاس داده به اون ور. من واسه چی باید مثلا یوزری که تو 2 سال زحمت کشیدم و حقم دارن، یعنی همه همینه. ولی آینده تو فارسی رو چجوری داری میبینی تو؟ خیلی چیزه، خیلی جذابه، خیلی خوب دارن میسازن و امیدوارم اینجوری اکیپ بمونن که دارن میسازن، چون همیشه معروفیت بعضی وقتا لطمه رو میزنه، یعنی منمه نیاد تو کار. تو خودت با بچه‌ها همکاری چیزی داری نداری؟ من مثلا ایمان داشت ویدیو جوکر رو میساخت، یعنی من واسه همین رفته بودم باهاش همکاری کردم، ازم خواست اگه باشی که عالیه، منم دیدم طرف داره چیز میکنه، گفتم چرا که نه، نوبه خودمون حضور پیدا کردیم. کسی کار این سبکی داشته باشه و بدونم که همون خط قرمز حفظه میرم، چون منم میام شاید یه هدفی داشته باشم، ممکنه پلتفرم عوض شه، حالا ممکنه بریم برنامه‌سازی داخل پلتفرم مثل همون نماوا جدی‌تر نگاه می‌کنی دیگه، پروژه‌های بزرگتر و سنگین‌تر. واسه همین منم اون خط قرمز فقط واسم مهمه، وگرنه حضور پیدا میکنم برنامه خوب باشه. آره بر من جالب بود. من فکر می‌کردم مخاطب تا برگردی بگی مخاطب مثلا جنزی بیشتره اینا، ولی این که گفتیم مثلا آدمای 27 سال 30 ساله برای من جالب بود. دارم مثلا 15 تا 22 سال 3 سالم هم دارم، ولی اکثریت رو میگیم. آره با خودم بزرگ شدن دیگه. با خودت بزرگ شدن په. آره دیگه نکتهش اینه اینا اون موقع مثلا جوون بودن، نوجوون بودن. آره مثلا من و خود شما که لوگان پال میدیدیم یا مثلا همون آماندا سرنی و انوار و اینا بوده، با ما با اونا بزرگ شدیم، همونا رو هم دیگه دنبال اگه کردیم همونا بود، حتی ممکن آنفالو کرده باشه، ممکن داشته باشه، ولی جدیده که اومده نرفتی نهایت مثلا مستر 20 رو رفتی دیدی یا شناختی، اونم یه خیلی زحمت کشیده یه شده مستر 20 و جونم واسط بگه جدیدا رو دیگه نتونستی، سنمون رفته بالا دیگه جدیدا با ما بزرگ شدن، مگه اینکه محتوایی که لوگان پال داشت درست میکرده بره زد و جذب کنه، که دیگه لوگان پال هم رفته روی کوشیکجیه چی اسمش مثلا، میگم یه اونم یه محتوا نمیسازن، ما هم همینه دیگه عوض شدیم، بعضی وقتا دیگه نمیشه محتوا ساخت سبکی که بتونی زد و جذب کنی، مگه اینکه گیمی باشه. میگم حالا سال بعد احتمالاً یه همچین پلنی رو داشته باشه، فیت دادن ها، ریالیتی شو توری مثلا. آره شوی مثلا فیت دادن خیلی مهمه، مثلا بعد 100% فیت بده آدم، مثلا این رپ و ایناست یه طرف. همکاری الان چه مدلیه؟ یعنی بچه‌ها با هم دیل مالی دارن بین نه انجام رفاقتیه. مثلا بنیامین و سهیل واسه ویدیو تا آخر من قسمت آخر اومده بودن و لطف کرده بودن اومده بودن، چون خودشون دارن توی پلتفرمشون میترکونن و چون حالا میگم من بنیامین رو به خصوص از قدیم میشناختم، بعیدمو میدونست، خیلی بچه خوش انرژی و کننده است، اومد تو ویدیوی ما. بنیامینم گذشتش برای من خیلی جالبه. آره همونو دارم میگم، اینکه صرفا به عنوان مثلا یه ایده پرداز و تدوینگر و این تدوینگرم بوده دیگه اگه اشتباه نکنم، یا فقط کانتنت منیجر تور بوده؟ فکر کنم تدوین فکر نکنم بود، ولی همون کانتنت و اینا رو مثلا ایده و خیلی ویدیو میدیده، خیلی پوش میکرده به بقیه که آقا بسازید فلان کنه، میدونی پسر خوش انرژی و پرآتشیه و نتیجهش هم داره میبینه، سودم خودش داره میبینه، یعنی واسه خودش هست، وقتی دیدت مثبته توی چشای طرف برق میزنه که این میخواد انجام بده، نمیاد دیگه من ایده رو میخوام بزنم، این نمیخواد، این اومده میگه من اینو میخوام انجام بدم، یعنی تو انجام ندی با تو انجام دادم با فلانی انجام میدم و توی چش اون طرف مشخصه که میخواد بترکونه و میترکونه، مثل همین الان. یعنی موقعم که خودم با اون ویدئویی که 50 تا یوتیوبر رو جمع کرده بود شناختمش. واقعا کار سخت و سنگینیه. اجرا رو کار نداریم ما، این که هماهنگ 50 تا آدم رو توی یه تایمی همشون رو بتونی دور هم جمع کنی، 50 تا هنرور زنگ بزنیم بیان، خیلی کار سختیه. بعد تو 50 تا یوتیوبر که واسه خودشون مثلا هر کدوم توی سنفشون ترکوندند، هر کدوم واسه خودشون بیاد اونجا، یعنی هماهنگ کنه بدون مطمئن باشه اینا میان، کسی کنسل نمیکنه. خیلی جذاب کار سنگینیه و چون همونو میگم همه تو چشای اون طرف دیدن اون آتش کاریه رو و ناخودآگاه تو هم جذبش میگه اوکی، یعنی اون اوکیه رو میگی و پایه میشه. و آره منم 4-5 سال بنیامین میشناختم، باهاش کار میکردیم
اونم هی میگه بسازیم و یهو دیدم واقعا تلکون و فوق العاده تلکون باری کلا بهش تو یه سال فکر کنم دیلی داشت هر روز آپلود میکرد. بعد دیگه ماشاءالله بشه ان شاءالله که رو به جلو به تلکون همیشه. آره واقعا دمش گرم. علاقه چه جوریه؟ چه چیزایی رو داری به صورت روزمره مثلا دنبال میکنی؟ حالا یه اشاراتی داشتی دیگه، گفتی بیشتر موزیک ویدیو میبینم، موزیک مثبت گوش میدم. آره موزیک بیشتر چی؟ گوش میدم و اینو کافه تنها رفتن نه رفیقام میبینم میگه رفیقام میبینم معاشرت کافه تنها رفتن موزیک باشگاهی چند وقت نرفتم باید برم دوباره حیفه. اگه باشگاه میتونید برید واقعا خیلی کمرمو میگیره و پشت کامپیوتر این خسته شدم. هم طولانی میشی. آره بعد من میشینم، من اینجا نیست که بشینم، من نمیشینم، من باستنم رو میزه دست از زیر پام میاد رو کیبورد گردنم اینجوری کار میکنم، خیلی بد کار میکنم، یعنی واقعا بد میشینم، خدایی بد میشینم، خودمونی باشه واقعا هم میدونی دیگه. من چه مشکلاتش دارم میگم باید باشگاه اینو بریم. ای بابا یادش افتادم گرفت. و آن یه صحبت و نکته پایانی این که میگم این صحبتایی که من بیان کردم خیلی دارن حرفه‌ای کار میکنن، خیلی دارن میترکونن، ما نسبت به عنوان یک بیننده بیان کردم هر چیزی که گفتم، یعنی نه از نظر تخصصی بخوایم بگیم، نه در مدیا و دنیا خودش مشخص میکنه کدوم مسیر باید رفت شده. همونطور که مثلا از آرت هی داره کمتر میشه یا هنر داره کمتر میشه، مثلا قدیم نقاشی ها رو میدونی به چه فلان، الان یه دونه موز میذارن یه چسب میذارن مثلا میگه کل دنیا داره میره. مثلا من به عنوان یک بیننده داشتم بیان میکردم و خدایی نکرده نه نسلی و نه قشری و نه کسی رو میخواستم باز کلامم ناراحت کنم اصلا و صرفا میگم یه گپ دوستانه بود و دیدگاه خودم رو گفتم که اینا از نظر من درسته، از نظر من اینا تو چارچوب من. حرفا زدی. من یه سوالی تو ذهنم شکل گرفت. الان اگه یه بچه دهه 80 90 بخواد بیاد بره سمت تولید محتوا، تو بهش چی پیشنهادی داری؟ من بهش اگه پیشنهاد تکنولوژی میدم. یعنی چی؟ طنز رو اصلا بهش نمیگم، میگم محتوای تکنولوژی، چیزی که توش تخصص باشه که همه جای دنیا جاد باشه. تخصص الان من بچه خواهرام دارم از این کلاسای ای آی میفرستم، مثلا بچه خواهرام 14 13 و 12 سالشون هوش مصنوعی و ربات و اینا، چون دنیا داره میره تو این سمت. یعنی خود من که کار چه میدونم گرافیکی تیری انجام میدادیم، الان هوش مصنوعی اومده مثلا خیلی هم استفاده میکنه. آره مثلا منظورم اینه که قبلا به فلانی میگفتن تو رو خدا بزن اینو مثلا استوری بوردشو فلان، الان هوش مصنوعی اومده بهش وایس میده، بهت میده تصویر. سمت برنامه نویسی و اسکریپت و چه میدونم همین ای آی و مسائل این داستانا برن، خیلی دنیا داره اون سمتی میره دیگه. یعنی شغلا دیگه علنا داره تغییر میکنه. بخوام بگم برو گرافیک کار کن، باز باید با هوش مصنوعی ربط داشته باشه. یعنی کارهایی که تازه داره تو این 2 سال معرفی شده رو برن. به نظرم اگه اینفلوئنسر هم میخوان بشن یا محتوا تولید کنن، باز ببین کدوم سرش به ای آی میخوره اگه در 8 شدیه. چون اصلا ممکنه دیگه تو جلو دوربین هم نیای، یه دونه کاراکتر بسازی اینفلوئنسرش کنی، تو فقط بهش بگی اینو باید بذاری اونو بری، میری این سمتی. به نظرم بیشتر از مغز استفاده میشه تا خود کاراکترها جلو دوربین و اینا. به نظرم نمیدونم. تو فکر میکنی الان بچه‌های مثلا دهه 80 90 بیشتر دنبال چه محتواییه؟ محتوا مثل خودمون دیگه، دنبال فان و خوشگذروندن هم. مگه اینکه میگم از بچگی توشی بعضی وقتا چیز روشنه، میدونی مثلا یه نفر رو میبینی عجب ذهنی داره تو پیچ‌کوشی و آچار و فلان حال میکنه، دنبال اینن که محتوای سرگرم کنشون. آره ممکنه میگم اصلا طرف یه محتوایی ببینه مثل همون یوتیوبرایی که فلان چیز از اینجا پرت میکنه میره تو، مثلا یه سری بازی ریاضی توش داره. محتوای اونجوری هم داریم که گیمو داره وصل میکنه به محتوا، مثلا به علمه، ممکنه یه بازی رو طراحی کنه که این بخوره به این بره اونجا میفته این تو. و یوتیوب و اینا محتواها این سبکی زیاد هست و اون ور آبو بیشتر باید نگاه کنن تا ایرانو. به نظرم. چرا؟ شما خودت کدوم ور بیشتر نگاه کردی؟ من بالاخره دیگه هوا منم دقیقاً برای همین خروجی هم متمایز. آره هر کی هم این ور داره فیدبک میگیره یه دونه کپی اون وری داره.
این اصلا نکته عجیب نه. ماجرا همینه نه دیگه. چون اون وقت ما نگاه نکردیم به مارکت خودمون. آره ما مخاطب یک سری چیزهایی بودیم که همیشه حسرت می‌خوردیم چرا هیچ کس توی فضای بازار مثلا داخل اون کار رو انجام نمیده. آفرین. من خودم همین مدلی بودم دیگه. ما کوزی کورنر 96 استارت زدیم، 2 تا اپیزود تولید کردیم، بعد من خودم رو دوست نداشتم توش، متوقف کردیم. شاید بیش از 40 بار تا 1401 توی پروپوزال‌های مختلفی که به برنده مختلف میدادم کوزی کورنر رو پیشنهاد دادم که آقا باید برید سمت مثلا یه ویدیوکست تخصصی فلان با کیفیت. هیچ کس گوش نداد. 1401 خودم استارت زدم دیگه. این ماجرای این مدلیه. جایشو احساس میکردم همیشه. آره. علاوه کیفی هم به خاطر اینکه داشتیم میدیدیم اون چه کیفیتی دارن خروجی میکشن آره بیرون. کمالگرایی هست. آره. و دوست داری بهترین خودت باشی و به نظرم هم آره هر کسی هم میخواد نمونه خارجی ببینه خیلی تو سلیقه به خصوص تاثیر. الان میگم بچه‌ها دارن خیلی با کیفیت کار میکنن ولی باز کپی اونوریه هست درسته ولی اونوریه رو ببینیم ممکنه تو 2 تا چیز بهتر بشه. قبلا نور نبود، هر کسی نور نداشت، قبلا دوربین نبود، مثلا اون تایمی که ماها میدیدیم گوشی همراه هم کوالیتی رو نداشت، یه 5S دیگه تهش اومده بود مثلا میگه و کیفی فقط با دوربین میگرفتی. الان نگاه میکنی الان تو این 2-3 ساله ایران هم داره مثل بقیه کشورهای دنیا میشه که محتواهاش دیده میشه، چه میدونم تو اکسپلور بقیه کشورها میره. واسه همین بعضی وقتا فهمیدیم که اجرایی هست، یعنی منظورم که به اون باوره الان این نسل جدید رسیده که منم میتونم بسازم. واسه همین نمونه خارجی‌ها رو اگه ببینن بغل هم میچینیم میبینی ایول میشه دیگه فلان این برنامه. حالا ما الان نکتهمون اینه که مثلا تولید کنندگان محتوای غیر ایرانی رو ببینن ازش الهام بگیرن بیارن تو کارشون. حتی به نظرم مخاطب هم باید بره اونها رو ببینه. آره. چون سلیقش باید رشد پیدا کنه. چون یه بدبختی که ما داریم مخاطبم جلوی رشد تولید کننده محتوا رو گرفته. همون آفرین. نمیذاره با کیفیت، نمیذاره غیر زرد تولید کنه. آره همون میگم. اصلا این اتفاقه الان گفتیم پیش اومد. ما مثلا میگم یه ویدیو ساخته بودیم رستم و سهراب گیریم داشتیم و اینا، کرونا که شد همه تو خونه دیگه محتوا تولید کردن و دیگه ویدیوهای مثلا پرده کروماکی مد شد دوباره و کلا این دوباره برگشت. یعنی ما اون زحمتی که کشیده بودیم آورده بودیم تو پروداکت درست دوباره دیگه چیز شد و دنیا داره میره همون سمتی دقیقاً. فقط الان یوتیوب با کیفیته به نظر. آره تو محتوای فارسی به نظر منم یوتیوب فارسی الان یوتیوب فارسی یا حتی مثلا 6 ماه قبل و یک سال پیش هم نه. این 6 ماه از مهر به بعد آره اوکی. چون قبلش هم همه نشسته بودن پای سیستم. آره دیگه ریاکت میرفتن. آره. چی بود بابا؟ آره اونا میگم باز میگم مثلا میگم یه نفر بود لوگان پال بود میساخت، یکی بود رقیبشون پشت میز ریاکت میرفت. باز ما نمیفهمیدیم اون موقع گفتم این پشت سیستم چه جوریه. حالا انگلیسی طرف صحبت میکنه ما نمیفهمیم. ولی لوگان پال تصویری بود، مثلا جیک پال داداشش بود، این کارا رو میکردن آدم حال میکرد. و کم کم مردم خودشون متوجه میشن دیگه. یه چیزیه که بعد ببینی این دوره خب تو این دوره میتونی کار کنی یا نه، بعد بری دوره بعدی. میدونی محتواها دیگه خودش هی تغییر میکنه، دست ما هم نیست. آره اصلا. حالا من که نسبت به این نسل جدیدتر که اکثرشون هم دوست دارن یوتیوبر، رپر، استریمر، گیمر، نمیدونم بلاگر، کانتنت کریئتور، آره دقیقاً اینا بشن برای من خیلی نسل امیدوار کننده. بعد بین سن 20 تا 25 هم فیدبک رو میگیرن، یعنی یا معروف میشن یا میترکونن. چون الان میگم شدنی تره تا اون نسل ماهایی که باید وای میسونیم 27 سالمون میشد یا مثلا اون تایم دیگه اتفاق میفته. الان دیگه من که براشون خیلی امیدوار و خوشحال. آره میگم خدا رو شکر خیلی اتفاق خوبی واسه نسل جدید میفته، چون تکلیفشون معلوم تر از ماهاست. نکن و زشته و اینا دیگه نداره. آقا بکن باری که الله تمام پای خودشون هم وای میسن. آره نه پرداخت میکنن. آره نه اصلا عالیه، دمشون گرم. ان شاء الله بهتر. بریم سمت جمع‌بندی. توی این گفتگویی که با هم داشتیم من تلاش کردم عمیق‌تر تو رو بشناسم. یه مروری کردیم حسن امیری رو به عنوان کسی که
کار 3D میکرده، 3D آرتیست بوده، مدل سازی انجام میداده، اومده جلوتر وارد فضای تدوین شده، بازیگری توی تیزرهای تلویزیونی رو تجربه کرده تا از یک جایی به بعد به واسطه ایده پردازی کردن برای اینفلوئنسرهای اینستاگرامی این به ذهنش رسیده خب وقتی من دارم ایده درست میکنم برای اینفلوئنسرها، اونا میرن مخاطب پیدا میکنن، اینه چرا نیام برای خودم این کار رو انجام بدم. رفته سمت اینکه یک پلتفرمی رو به وجود آورده، در کنارش بخشای مختلف شخصیتش رو داشته پیش میبرده، اومده توی کارهای مختلفش، اگر تدوین موزیک ویدیو بوده 8-9 سال پیش کاری انجام داده که یه اتفاق بزرگ محسوب می شده، اومده جلوتر رفته سمت اینکه تولید محتوای خودش رو روی یوتیوب انجام بده، وارد فضای برنامه سازی شده، برنامه سازی که انجام داده باز دوباره تلاشش رو کرده که یک کاری انجام بده که به قبل و بعد تقسیم بشه فضای برنامه سازی یوتیوب. در مورد خط قرمزایی که توی حالا تولید محتواش براش اهمیت داشته صحبت کردیم. در مورد چیزهایی که به دست آورده و چیزهایی که از دست داده، مخصوصاً کم شدن آرامش با هم دیگه گپ زدیم. متوجه شدم به واسطه تربیت خانوادگی که داشته، توی فضای خانوادگی که رشد پیدا کرده، براش اخلاقیات اهمیت داشته. برای همین از روز اول مهم بوده براش که محتوایی که داره تولید میکنه اگر یک بچه کم سن و سال باهاش مواجه شد چیز غیر اخلاقی برای اون نداشته باشه. برای اینکه حد خودش رو هم تعریف کنه یک استاندارد مشخصی گذاشته بوده، نگاه میکرده ببینه محتوایی که توی تلویزیون داره تولید میشه، محتوایی که توی ویدیو داره تولید میشه از چه جنسه. در مورد آینده‌ای که برای خودت برای کارت تصور میکنی صحبت کردیم. در مورد ارتباطات اجتماعی که به چه صورت شده، روتین زندگیت با هم گپ زدیم. در مورد فضای یوتیوب فارسی، فرصتایی که داره صحبت به میون اومد. چیزی هست که بخوای به اینها اضافه کنی؟ ممنون اول از همه از دعوتتون و اینکه دوستان تا انتها حالا برنامه رو دیدن و امیدوارم همیشه محتواها کاری بکنه که ما حسرت نخوریم که از اون لحظه استفاده کنیم. یعنی من به عنوان محتوا تولید کننده باعث نشم یه ویدیوی تولید کنم اونی که داره پدر مادرش تلاش میکنه اون بهتری زندگی و بچه داشته باشه، اون بچه نگه پدر مادرم فلان نکردن این داره فلان عشق و حالا میکنه. یا به خصوص میگم تو محتوای ذره کم سن و سالتر یه ذره امیدوارم که از لحظه و قدر خانواده‌تون رو بدونین، قدر داشته‌هاتون رو بدونین و محتواها روتون تاثیر نداره. یعنی چیزی که توی محتواها داره ایجاد میشه، مثل همین الان این محتوایی که دارید می‌بینید نورپردازی شده، تصویر رو ما خوشگل کردیم که شما ببینی. قرار نیست که ما همینجوری انقدر قیافمون خوشگل باشه. ما از یه روز قبل به من گفتم خب این لباس رو میپوشم، این کارو میکنم، اینا رو میگم. پس هر چیزی که داره بیان میشه صرفاً این نیست که چیز درستی از شما دارید میبینید. خودت با توجه به شرایط زندگیت به نظرم بالا پایین بکن، ببین کجای کاری و تاثیر مثبت رو بگیر همیشه، چون که مثبت هست که آینده تو بهتر و روشن‌تر میکنه به امید خدا. به من مزه داد، خوش گذشت. درد گرم که کوزی کورنر اومدی. کریم نخوردی گردوهاتو. همونطور که دارید میبینید این نتیجه یه کار تیمی و کلی آدم دارن برای زحمت میکشن. از شما یه خواسته بیشتر نداریم. کمک کنید جامعه مخاطب کوزی کورنر بیشتر بشه. ما رو به کسانی که فکر میکنید شنیدن گفتگوهای ما در کوزی کورنر براشون جذاب خواهد بود پیشنهاد بدید. هدف ما تبدیل شدن به پادکست بین‌المللی در یک بازه 5 سال است. 1 سالش رو رد کردیم. کمک کنید قدرت رسانه‌ای به دست بیاریم که بتونیم مهمون‌های غیر فارسی زبان هم دعوت کنیم تا به کوزی کورنر بیان. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.